ابی طالب یعنی چه؟ یعنی در افکارت پیرو علی باشی، در افعالت پیرو علی باشی. تو را با علی بن ابی طالب علیه السلام رابطه نیرومند، مستحکم، خرس ناپذیر پیوند زده باشد. از علی جدا نشی. این معنی ولایت. او فهمیدید ولایت چیه؟ اینجاست که میفهمیم معنای این حدیث رو. ولایت علی بن ابی طالب حسنی، ولایت علی بن ابی طالب حسن و حصار من است از قول خدا. و من دخل حسنی همه من عذابی. هر که داخل این حصار شد از عذاب خدا مسئول و مأمون خواهد موند. بسیار حرف جالبی. یعنی چه؟ یعنی مسلمان ها پیروان قرآن اگر از لحاظ فکر و اندیشه و هم از لحاظ عمل و تلاش و فعالیت متصل به علی بن ابی طالب باشند از عذاب خدا مسئول و محفوظن. مگر جز اینه؟ مگر غیر از اینه؟ علی بن ابی طالب امروز شناخته بشه، بعد که شناخته شد بنده و جناب عالی مثل عمل کنیم، وقت ولایت پیدا میکنیم. ولایت یعنی این. اینجا مرکز مقاومت هست.